روزها از پی هم می‌گذشتن و نه از اصغر خبری بود و نه فاطمه هنوز جرأت بیرون اومدن از اون اتاق داشت. شونه‌های صادق خان بیشتر از قبل خمیده شده بود و جزو وقتای ناچاری از خونه بیرون نمیرفت که مبادا آه و نفرین مردمو پشت سر خودش و خانواده‌اش بشنوه. شبا کابوس اون دختر رو میدید و روزا به من التماس میکرد حلالش کنم. هر چقدرم تقلا میکردم که کمتر خودشو مقصر بدونه، اما اون روز به روز بدتر و بدتر میشد. حقم داشت. اونقدر مردم روستا پشت سرشون حرف میزدن و طعنه و کنایه میزدن که حالشو بدتر میکردن، که اجازه نمیدادن عذاب وجدان و غمی که روی دلش نشسته بود کم رنگتر بشه. 4 ماهی از اون اتفاقات تلخ گذشته بود که یه روز صبح با صدای جیغ و فریاد زهرا از خواب پریدم. اول فکر میکردم خواب میبینم، اما وقتی مطمئن شدم پی صدا دویدم و به جلوی در اتاق صادق خان رسیدم. در اتاقش باز بود. زهرا توی صورتش میکوبید و کنار جسم بیجون صادق خان نشسته بود. تمام تنم یخ بست. با ترس جلو رفتم. نگاهی به صورت سرد و لبای یخ بسته صادق خان انداختم. نیاز نبود کسی حرفی بزنه. اونقدر این صحنه رو دیده بودم که میفهمیدم صادق خانم منو ترک کرده و رفته. آخرین امیدم، آخرین تکیه‌گاهم منو ترک کرده بود و رفته بود. زهرا رو فرستادم تا سید و عارف رو خبر کنه. دستای صادق خان رو گرفتم و برای مظلومیتش، برای عشق نافرجامش، برای تمام سختیایی که تحمل کرده بود آروم اشک میریختم. گوشه 4 قد مادرم از زیر بالش پیدا بود و من حسرت خوردم برای سرنوشتایی که به دست فاطمه خراب شد. اشکام میبارید که با صدای لرزون و ناباور فاطمه به خودم اومدم. تو آستونه در ایستاده بود و میگفت چی شده اسرا؟ برگشتم به سمتش. نگاش کردم. شاید اولین باری بود که فاطمه را اونقدر بدبخت و مستحصل میدیدم. حتی بدبخت‌تر از روزی که دست اصغر رو بریده بودن یا روزی که توی طویله انداخته بودنش. تمام بدنش میلرزید و به صادق خان نگاه میکرد. زیر لب گفت اسرا، صادق چشه؟ نگاه سردی بهش کردم و گفتم دق کرد. از دست کارای تو و اون جونوره دق کرد. 4 قد مادرم رو از زیر بالش بیرون کشیدم و به سمتش دویدم و با حرص فریاد زدم ببین، خوب نگاه کن، ببین چه کار کردی. ببین به خاطر یکینه همه رو نابود کردی. همه مردن، همه رفتن. ببین چه حسرتی به دلش گذاشتی. این 4 قد مادرمه. خدا ازت نگذره فاطمه. تو چجور میخوای تقاص پس بدی؟ چجور؟ فریاد میزدم ولی فاطمه انگار چیزی نمیشنید. بازانو جلوی پام روی زمین افتاد و شروع کرد به جیغ کشیدن. احساس میکردم خون از گلوش بیرون میاد. صورتش رو چنگ میزد و موهاشو میکشید. با همون حالت 4 دست و پا خودشو به جنازه صادق خان رسوند و بغلش کرد و گفت صادق، تو رو خدا تنهام نذار. نرو صادق، من تحمل نمیارم. من نبود تو رو حتی یه لحظه هم دووم نمیارم. بعدشم خم شد و تون تون دستای صادق خان رو میبوسید و میگفت نامهربونی نکن صادق، برگرد، آرزو به دلم نذار. اینا رو میگفت و جیغ میزد و توی سر و صورت خودش چنگ مینداخت. کنار در ایستاده بودم و 4 قد مادرم رو میبویدم و آروم زمزمه میکردم مادر، امشب مهمون داری. صادق خان خیلی دلتنگت بود. بالاخره رسید بهت. ازش خوب پذیرایی کن. تو همون حال بودم که سید اومد و کمی بعدم عارف با چشمای گریون از راه رسید. خبر مرگ صادق خان توی کل روستا پیچید و کمتر از نیم ساعت حیات عمارت مملو شد از چشمای گریونی که به خاطر خطای اصغر کمر صادق خان رو زیر بار کنایه خورد کرده بودن. حالم از این روستا و مردمش به هم میخورد. فاطمه به جز خدمتکارش کسی کنارش نبود تا دلداریش بده. اصغری هم خبری نبود. همه از جوری پش میکردن که صداشون به گوش فاطمه برسه و هر کسی یه چیزی میگفت. یکی میگفت بدبخت چه دردی از دست این زن تحمل کرد. اون یکی میگفت پسر حرومزاده این زن کشتش. اون یکی میگفت معلوم نیست خود پسره کجاست، که حتی بالای سر جنازه پدرش هم نیست. از اون وسط یکی دیگه میگفت کاش این دوتا به جای صادق خان میمردن. از جا بلند شدم و رو کردم به جمعیت و گفتم بس کنید این حرفا رو. کسی اینجا هست که از صادق خان بدی دیده باشه؟
کسی هست که صادق خان بهش زور گفته باشه یا آزاری رسونده باشه؟ گناه اصغر رو به پای صادق خان نوشتید و تا همین دیروز این روستا رو براش جهنم کردید. اونقدر کنایه بارش کردید که کمر خم کرد زیرش. بذارید حداقل مراسمش آبرومندانه و بدون حرف و حدیث باشه. با صحبت‌های من کم کم جمعیت آروم شدن و همه به سمت قبرستون راه افتادیم. کارمون شده بود به قبرستون رفتن و برگشتن. نمیدونم روزای سخت و تلخ من کی قرار بود تموم بشه. صادق خان رو خاک کردیم، اما غریبانه از اعضای خانواده‌اش جز من و فاطمه خانم هیچ کسی بالای سرش نبود. شوهر پریم اجازه نداده بود حتی توی مراسم ختم پدرش حاضر شه. دیگه امارت مردی نداشت و عارف کارا رو به دست گرفته بود تا سر فرصت کسی به جای صادق خان اداره روستا رو به دست بگیره. مردم روستا اعلام کرده بودن که هیچ کس از اصغر پیروی نمی‌کنه و اصغر هم از ترس برادرای اون دختر که اعلام کرده بودن هر جا اونو ببینن خونش رو حلال میکنن جرأت نمی‌کرد برگرده. فاطمه خانم انگار لال شده بود، هیچ حرفی نمیزد. دیگه حتی با خشمم به هم نگاه نمی‌کرد. روزا توی ایوون میشست و فقط به یه نقطه خیره میشد و گاهی وقتا میونه زار زدناش اسم پری و اصغر رو میبرد. یه روز که توی حیاط عمارت نشسته بودم، عارف از در داخل شد و گفت سلام اسرا خانم. بلند شدم و جواب سلامش رو دادم. پرسید حالتون خوبه؟ نگاهی به چشماش کردم و گفتم چه خوبی آقا عارف. عذاب وجدان رحم نمیکنه. اگه من به شما اصرار نمی کردم که به همه بگید الان صادق خان زنده بود. پشیمونم از این خواستم. گفت این چه حرفیه؟ صادق خان از کارای فاطمه و تجاوزای اصغر دق کرد، نه حرف مردم. وگرنه این مردم یه عمره که دارن پشت سر زن حامله صادق خان حرف میزنن. صادق خانم همه رو شنیده بود. گفتم نمیدونم چی بگم. خدا کنه از من ناراضی نباشه. نیست اسرا خانم، نیست. راستش نمیدونم چه جوری باید بهتون بگم. با ترس بهش نگاه کردم و گفتم چیزی شده؟ گفت از اصغر یه خبرایی دارم. احساس کردم قلبم از جا کنده شد. چه خبری آقا عارف؟ نکنه میخواد برگرده عمارت؟ نه، راستش شنیدم زنگ گرفته. پوزخندی زدم و گفتم خدا رو شکر. با تعجب به هم نگاه کرد و گفت چی گفتید؟ گفتم میگم خدا رو شکر. امیدوارم هیچ وقت بر نگرده. عارف دستی به موهاش برد و ادامه داد راستی اسرا خانم، پری خانومم اوضاع خوبی نداره، اما نمیدونم براش باید چی کار کنم. خودتون که خبر دارین چند تا زمین صادق خان براش گذاشته. همه رو بهش بدم شاید از مادر شوهرش جدا بشه و شوهرش کمتر اذیتش کنه. گفتم والا از نظر من همه رو ندید بهتره. در حدی بهشون بدید که بتونن یه خونه بگیرن و جدا شن. بقیه رو براش پسنداز کنید. یه وقت بهش میدید همه رو شوهرش بالا میکشه. لبخند مهربونی زد و گفت اینم فکر خوبیه. شما خیلی خوب و مهربونید اسرا خانم که به فکر آدمایی هستین که در حقتون اینقدر بدی کردن. بعدم صداشو پایین تر آورد و گفت کاش هرگز به این عمارت نمی اومدین. بیاین از اینجا بریم اسرا خانم. تموم تنم از حرفی که زد گر گرفت و آتیش شد. نگاه بیرمقی به چشماش انداختم و گفتم کجا برم وقتی زندگیم اینجاست؟ پدرم، مادرم، بیبیم، بچه هم همه توی اون قبرستون خاک شدن. کجا برم وقتی ننگ همسر اصغر بودن همراه منه؟ من یه زن شوهر دارم. کاش نبودم و پر میکشیدم و همراهتون. به اینجا که رسیدم حرفمو قورت دادم. اشک از روی گونه هم پایین میریخت و به چشمای نمدار عارف نگاهی انداختم و بدون هیچ حرفی برگشتم و رفتم سمت عمارت. خودمو به اتاقم رسوندم و روی زمین نشستم و شروع به باریدن کردم. با صدای بلند گریه می کردم و از خدا می خواستم مرگمو برسونه. تحمل عمارت برام غیر ممکن شده بود. عمارت شده بود دخمه بی صاحبی که دیواراش انگار دیوارای قبر بودن برام. یه روزی قسم خورده بودم که عمارت رو تبدیل به خرابه کنم و الان هر روز زیر آوار همون خرابه دفن می شدم. هیچ وقت فکر نمی کردم مرگ امید تا این حد منو نابود کنه. چند روزی خودم رو توی اون اتاق حبس کرده بودم و ازش بیرون نمی اومدم تا اینکه بالاخره اون روز به اصرار زهرا از اتاق خارج شدم. همین که اومدم بیرون
روی ایوون چشمم به فاطمه خورد. نشسته بود و چشماش خیس از اشک بود. آهسته کنارش نشستم و گفتم ارزششو داشت. اون همه بدی، اون همه آوارگی، ارزش این حال و روزی که برامون ساختی رو داشت؟ نداشت فاطمه خانم. گفته بودم تو رو نوکر خودم میکنم، اما حتی ارزشت از اونم کمتره. خودتو جمع کن، میخوام خدمه رو بفرستم برن از این عمارت. به سمتم برگشت و نگاه عصبانیشو به هم دوخت، اما من بی توجه به اون نگاه از کنارش بلند شدم و تا عصر همون روز عذر خدمه رو خواستم. لج کرده بودم و نمیخواستم دیگه کسی توی این عمارت نه زندگی کنه. شب از راه رسیده بود که با صدای در خودمو به ایوون رسوندم. از چیزی که میدیدم لرزه به تنم افتاده بود. کابوس من برگشته بود. مایه عذابم اینجا جلوی چشمم ایستاده بود. به سختی دهن باز کردم و گفتم اصغر. پوزخندی زد و گفت چیه؟ خوشحال نشدی؟ نگاهی به دست چپش انداختم که از چند سانت پایین تر از بازو قطع شده بود و جای خالی دستش بدجوری توی ذوق میزد. همون جور که داشتم نگاش میکردم دیدم دختر بچه‌ای حدوداً 10 ساله از پشت سرش جلو اومد. گفتم این کیه؟ خندید و گفت این زنمه. دست مریضات که 2 تا افریته تو زندگیم بودن، اما خبر نداشتم. اون مادرم که ننگش گریبانمو گرفته و اینم زنم که حتی یه بار پیم نیومد ببینه چه حالی دارم. توی دلم پوزخندی بهش زدم. دستش از بی‌آبرویی قطع شده بود و دنبال آبرو از مادرش میگشت. حقا که پسر همون مادر بود. نگاهم پی دخترکی بود که کنار اصغر ایستاده بود و رنگ برو نداشت که گفت اون هرزه کجاست؟ اصغر مادرش رو اینطور خطاب کرده بود. باورم نمیشد که اصغر مادرش رو اینطور خطاب کرده باشه. زهرا رو صدا زدم. زهرا سراسیمه از مطبخ وارد حیاط شد و با دیدن اصغر زیر لب زمزمه کرد یا امام هشتم. گفتم فاطمه خانم کجاست؟ اتاقش خانم جان. اصغر از پله ها بالا اومد و رفت به سمت اتاق فاطمه خانم. با ترس پله ها رو پایین اومدم و کنار زهرا ایستادم. صدای داد و فریاد اصغر بالا گرفته بود، اما هیچ صدایی از مادرش نمی اومد. حالم به قدری بد بود که احساس کردم هر آن ممکنه از هوش برم. دست زهرا رو گرفتم و گفتم من دیگه طاقت آزار و اذیتاشو ندارم زهرا. کاش مرده بود و بر نمی گشت اینجا. زهرا سعی داشت آرومم کنه که با صدای گریه دخترک به سمتش برگشتیم. دستشو به دامنش گرفته بود و رد آب از زیر پاهاش سرازیر شده بود. من و زهرا با تعجب به هم نگاه کردیم و رفتیم سمتش. گفتم چی شده دختر جان؟ ترسید و خودش رو عقب کشید. گفتم نترس، من کاریت ندارم. با صدای لرزون گفت اصغر خان بفهمه که بازخیز کرده منو میکشه. به خدا دست خودم نیست خانم. حالشو میفهمیدم. اون اوایل اصغر از شب وحشیگری میکرد و منم به این درد دچار شده بودم. رو کردم به زهرا و گفتم من برم ببینم اصغر و فاطمه در چه حالن. تو هم این دختر رو ببر سری تمیزش کن. و به سمت اتاق فاطمه خانم راه افتادم. لایه در باز بود. فاطمه روی زمین افتاده بود و گریه میکرد. اصغرم با پاهاش بهش ضربه میزد و میگفت تو منو بدبخت کردی. همه جا به من میگن حرومزاده. هیچ کس احترام منو نگه نمیداره. الان جای این که به جای اون مرتیکه که به اسم بابا بهم قالبش کردی خان این روستا بشم، برچسب زنازاده بودن به پیشونیم چسبوندن. و با همون دست سالمش موهای فاطمه رو گرفته بود و دور تا دور اتاق میکشوندش. خوب که فاطمه رو کتک زد از در بیرون اومد. سری جلوش دویدم و گفتم اصغر خان، میگم شما برگشتی یه وقت خطری نداشته باشه براتون. برادرای اون دختره هنوزم دنبالتونن. با دست هلم داد اونور و گفت برو کنار، حوصله تو یکی رو ندارم. این حرفا هم به تو نیومده. من این همه مال و اموال دارم. بهشون میدم دست از سرم بر میدارن. این جماعت رو خوب میشناسم. اینا یه مشکدا گشنن که پی پول میگردن. بعدشم به جای این حرفا برو زن منو بیار اتاقم. خودت هم جای دیگه بخواب. هیچی نگفتم و با عجله پله ها رو پایین رفتم و به دختره که حالا لباساشو عوض کرده بود نگاهی کردم و گفتم اصغر صدات میکنه. به گریه افتاد. دلم براش آتیش گرفت. این دختر حتی جثه بزرگی هم نداشت. آروم رفتم کنارش و جلوی پاش نشستم.
صورتشو نوازش کردم و دستشو گرفتم و گفتم اسمت چیه؟ گفت رقیه خانم. ببین رقیه، از من به تو نصیحت، هرچی بیشتر گریه کنی، هرچی بیشتر بترسی، بدتر میکنه باهات. تو قدرتشو داری، دختر قوی هستی، اجازه نده باهات بازی کنه. همون جور که از ترس خودش میلرزید گفت چه جوری خانم؟ بهش محبت کن، حرفای خوب و قشنگ بهش بزن. ترسیدم بیشتر بگم و به اصغر حرفامو تحویل بده. با بغض کنار رفتم و زهرا تن لرزون اون دختر رو به اتاق من برد تا کنار مردی که ازش بیزار بودم شب رو سپری کنه. خودمم رفتم اتاق زهرا و تا خود صبح پلک رو هم نذاشتم. فقط اشک میریختم و رو به زهرا میگفتم زهرا، من دلم طاقت نمیاره. اون دختر خیلی از من کوچیک‌تره. اصلا چرا پدرش راضی به ازدواجش با اصغر شده؟ دمدمای صبح بود که به زهرا گفتم میگم زهرا، بعضی وقتا با خودم فکر میکنم کاش میشد از اینجا فرار کنیم و بریم، برای همیشه بریم. اما دلم رضا نیست. من دلتنگیمو با قبرستون خالی میکنم. چطور برم جایی که هیچ کدوم نباشن؟ زهرا گفت فرار کردن که به این سادگی ها نیست خانم جان. راضیم بشی کجا بریم؟ کجا رو داریم که بریم؟ بالاخره یه جایی پیدا میشه زهرا. تا آخر عمرم اسم اصغرم که روی من باشه ندیدنش خوبه. از آن صبح رو گفته بودن که کم کم خواب به چشممون اومد و هر دو خوابیدیم. اسیر اون عمارت و اون روستا شده بودیم و هیچ راه نجاتی نبود. نمیدونم چند ساعت بود که خوابیده بودیم، اما آفتاب وسط آسمون بود که با صدای وحشتناک در از خواب پریدیم. زهرا سراسیمه رفت سمت در. ترسیدم و دستشو گرفتم و گفتم حتما اومدم پی اصغر، برگرد، درو باز نکن زهرا. یعنی چی باز نکنم خانم؟ مگه نمیبینی؟ الان از دیوار میکشم بالا این جماعت. و با دست به سمت اتاق خلم داد و گفت شما برو داخل، برو اینجا وای نستا، بذار بیان این ابلیسو با خودشون ببرن و شرش رو کم کنن. زهرا که رفت در اتاقو بستم و پشت پنجره وایسادم. زهرا که درو باز کرد 7-8 تا مرد هیکلی با فریاد وارد حیاط شدن و اصغر رو صدا میکردن. یکیشون که صداش از همه بلندتر بود و سیبیلای پرپشتی داشت نعره میزد اصغر، آهای اصغر، اگه آدمشی بیا بیرون، اگه جنم و جربوزه داری از تو سوراخ موشت بیا بیرون، بیا ببینم زور بازود فقط برای دخترای بدبخت مردمه یا میتونی روی پاهات وایسی و حریف ما مردا هم بشی. ترسیده بودم و نمیدونستم چه اتفاقی قراره بیفته، اما این وسط نگران رقیه و زهرا بودم. همون جور که از پنجره سرک میکشیدم یکی از جوانای همراهشون با اشاره مرد از حیاط عمارت بیرون رفت و بعد از چند دقیقه با یه پیت نفت برگشت و اون مرد ادامه داد اصغر، میای بیرون یا با آتیش بکشم عمارتو. وحشت تموم وجودمو گرفت و نتونستم دیگه تحمل کنم. از اتاق بیرون دویدم و گفتم آقا چه خبرته؟ زن و بچه مردم اینجا هستن. پوزخندی زد و گفت برو خانم، چه زن و بچه‌ای؟ فقط زنای این عمارت زن و بچه مردمن. زنای ما چی بودن که به دست این حرومزاده مردن؟ برو به جای این حرفا شوهر بزدل تو از اونش بکش بیرون. بعدم رو کرد به اون جوون و گفت بری صفتر. و اونم بدون درنگ جلو اومد و قصد ریختن نفت رو کرد. جلوش ایستادم و گفتم مگه از روی جنازه من رد شید؟ برید بیرون، این عمارت رو کاری نداشته باشید. زهرا از ترس پشت سر من دوید و قایم شد. ادامه دادم مشکلتون رو با خود اصغر حل کنید. توی این خونه 3 تا زن بیگناه هستن. اصلا صبر کنید من برم بالا، رازیش میکنم بیاد پایین. مرد دستی به ریش و سیبیلش کشید و گفت تا 2 دقیقه دیگه اصغر اومد که اومد، نیومد به آتیش میکشم این عمارتو تا بیاد بیرون. دست زهرا رو گرفتم و کشوندم یه گوشه و گفتم من هر جوری شده باید رقیه رو بیرون بیارم. میدونم که اصغر خودشو نشون نمیده، شاید از ترس منو هم نگه داره، اما هر جور شده رقیه رو میفرستم. به محض این که اومد بیرون برش دارو از این عمارت برو بیرون. را با وحشت گفت تو رو حضرت عباس نکن این کارو اسرا جان، خریت نکن. گفتم میگون طفل معصوم رو رها کنم. همینی که بهت گفتم. رقیه رو میفرستم بیرون، دستشو میگیری و میری سراغ عارف. نگران من نباش. صدای مرد راه اعتراض زهرا رو بست که میگفت چی شده؟
میری یا نه؟ با تردید به سمت اتاقم راه افتادم. اصغر که معلوم بود حسابی ترسیده، کلافه و عصبی در حال راه رفتن توی اتاق بود و رقیه یه گوشه نشسته بود و از ترس پاهاشو توی شکمش جمع کرده بود. اصغر با عصبانیت به سمتم اومد و گفت کی بهتون اجازه داده بود در رو باز کنید؟ گفتم آقا داشت در رو میشکن، به خدا من بی تقصیرم. حالا چیکار کنم اسرا؟ گفتم میگن میخوان خونه رو آتیش بزنن. اگه شما بیرون نرید حتما این کارو میکنن. تو رو خدا برید بیرون و باهاشون حرف بزنید. به سمتم هجوم آورد و گفت دیوونه شدی؟ میخوای منو بکشن؟ گفتم پس میگی چی کار کنیم آقا؟ آهسته به سمت رقیه رفتم. اشک از چشماش سرازیر شده بود. دستشو گرفتم و توی گوشش گفتم سری برو بیرون، برو پیش زهرا. و دور از چشم اصغر زمانی که پشتش به ما بود به بیرون هلش دادم. اصغر یه دفعه به سمتم برگشت و گفت سندا کجان؟ سند زمینا رو میگم. گفتم نمیدونم والا، آقا عارف خبر داره. چطور مگه؟ صدایی از بیرون عربده کشید ده یالا بیا بیرون وگرنه الان کل عمارت رو آتیش میزنم. اصغر هول کرده بود و منم ترسیده بودم. رو کردم بهش و گفتم اصغر خان من میرم بیرون باهاشون حرف میزنم، آرومشون میکنم. گفت نه تو همینجا بمون، تو بری بیرون اینا حمله میکنن یه بلایی سرم میارن. باید خبر بفرستی اون عارف پدر سوخته بیاد برام سند بیاره تا پرت کنم جلوی این گدا گشنه ها. همینجور که داشت با هم حرف میزد یهو متوجه نبودن رقیه شد و گفت رقیه کجاست؟ کجا رفت؟ با تته پته گفتم والا نمیدونم، همین الان اینجا بود. زیر لب گفت آره اونم فرار کرد. یه مشمار تو آستینم پرورش دادم. همون لحظه صدای گر گرفتن آتیش بالا گرفت. اصغر سراسیمه سرشو از در بیرون کرد و با ناباوری زمزمه کرد حرومزاده آتیش زد. چه کار کنیم حالا اسرا؟ به سمت ایوون دویدم. توی کمتر از 1 دقیقه دیوار ایوون رو شعله ها فرا گرفته بود. خشکم زده بود و به حجم آتیش روبروم نگاه می‌کردم که در اتاق فاطمه خانم باز شد و با چشمای بی تفاوتش از اتاق بیرون اومد. نگاهی به من کرد و لبخندی زد. حتی توی اون حال که خودشم گیر کرده بود از مردن من خوشحال میشد. اصغر که تو آستونه در نمایان شد با ترس به سمتش برگشت. به سمتش رفت و دستشو کشید و به طرف پنجره فرستاد. اصغر مقاومت میکرد و بیرون نمیرفت. اما فاطمه با زور هلش داد و اصغر رو از پنجره بیرون کرد. منم همون موقع به سمت پنجره قدم برداشتم که بپرم بیرون، اما جلوی راه هم ایستاد. درسته این روزا زیاد آرزوی مرگ میکردم، اما صدای شعله‌های آتیش و بوی اون تموم تنمو به لرزه در آورده بود. سوختم وحشتناکترین مرگ ممکن بود. حتی توی اون حال که خودشم گیر کرده بود از مردن من خوشحال میشد. اصغر که تو آستونه در نمایان شد با ترس به سمتش برگشت. به سمتش رفت و دستشو کشید و به طرف پنجره فرستاد. اصغر مقاومت میکرد و بیرون نمیرفت، اما فاطمه با زور هلش داد و اصغر رو از پنجره بیرون کرد. منم همون موقع به سمت پنجره قدم برداشتم که بپرم بیرون، اما جلوی راه هم ایستاد. دوستای مهربونم، به کانال داستان‌های عاشقانه با سحر خوش اومدید. اگر تا اینجای داستان رو دوست داشتید ممنون میشم با لایک کردن و سابسکرایب کردن ما رو حمایت کنید و همینطور با زدن زنگوله کنار اون اولین نفری باشید که از داستان‌های منتشر شده کانال با خبر میشید. و حالا ادامه داستان. درست این روزا زیاد آرزوی مرگ میکردم، اما صدای شعله‌های آتیش و بوی اون تمام تنمو به لرزه در آورده بود. سوختن وحشتناکترین مرگ ممکن بود. هلش دادم و گفتم برو کنار فاطمه. صد راهم شد. حرفی نمیزد، اما نمیذاش من بگذرم. دست و پا میزدم و آتیش بیشتر شعله میگرفت. صدای جیغ زهرا توی حیاط پیچیده بود. امید داشتم عارف هم همراهش باشه، اما صداش رو نمیشنیدم. همون جور که فاطمه دستم و محکم گرفته بود و میکشید از پنجره فریاد زدم کمک، من اینجام، تو رو خدا کمکم کنید. میدیدم که همون مردایی که عمارتو به آتیش کشیده بودن همراه زهرا با سطل آب میریختن. اما مگه چقدر آب توی عمارت بود؟ مرگ رو با تمام وجودم حس میکردم. فاطمه بعد از مردن صادق خان مثل دیوونه ها شده بود و
الان میدیدم سورشم بیشتر شده. اونقدر تقلا کردم که هر دو نقش بر زمین شدیم. با التماس نگاهش کردم و گفتم فاطمه بس کن، به خدا جزغاله میشیم، بیا با هم بریم بیرون. اما اون فقط با نگاه ترسناکش بهم چشم دوخته بود و محکم پام رو گرفته بود. شروع کردم با پا بهش ضربه زدن و به زور تونستم از دستش خلاص بشم و خودم رو از پنجره پرت کنم بیرون. تا خودم رو رسوندم به بیرون، مرد سیبیلو جلو اومد و گفت همشیره حالت خوبه؟ به خدا شرمندم، این گوساله زیادی نفریخت، بالا قرار بود فقط اسقر رو بترسونه. تو نگران نباش، خاموشش میکنی، فقط راهو بسته. همون جور که سرفه میکردم و حلقم میسوخت با زبونه گرفته گفتم مادرش اون داخله. اینو که شنید دو دستی زد توی سرش و گفت ای وای صفتر، و سراسیمه به سمت صفتر دوید. زهرا اومد و کنارم نشست و با گریه گفت خانوم قربون قد و بالات برم، حالت چطوره؟ این چه کاری بود که با خودت کردی؟ گفتم زهرا نمیدونی، فاطمه میخواست دستی منو به کشتن بده. زهرا زیر لبی نفرین نثار فاطمه کرد و ازش پرسیدم رقیه کجاست؟ عارف کجاست؟ خانم جان عارفو پیدا نکردم، ولی براش پیغام گذاشتم. رقیه رو هم فرستادم خونه همسایه. گناه داشت، دختر بیچاره مثل بید میلرزید به خودش. گفتم خوب کردی. همون موقع صدای داد و بیداد اسقر بالا رفته بود و همون جور که 2-3 تا از مردا گرفته بودنش فریاد میکشید اگه مادرم بلایی سرش بیاد همتونو میکشم. لحظاتی گذشته بود که آتیش شعله ورتر شد و به سمت پنجره اتاق کشیده شد. با پتو و بیل و آب و هرچی که به دستشون میرسید سعی داشتن خونه رو خاموش کنن. تمام همسایه ها هم به کمک اومده بودن، اما آتیش سوزی بزرگتر شده بود و کسی توان مهار کردنش رو نداشت. بادم جوری میوزید که دقیقاً خطر رو به سمت اتاقی که فاطمه بود میکشون. سعی میکردن از پنجره داخل برن، اما نمیتونستن. من و زهرا گوشه ایستاده بودیم و به سوختن عمارت چشم دوخته بودیم. چند دقیقه از تلاش بی فرجام مردم برای خاموش کردن گذشته بود که صدای جیغ بدی بلند شد. رعشه به تن همه افتاد. صدای فاطمه بود. هر کسی به سمتی میدوید و تقلا میکرد، اما صدای جیغ گوش خراش فاطمه کل عمارت رو برداشته بود. به خودم اومدم و دیدم مردی با پتوی خیس داخل عمارت دوید و کمی بعد با جسم آتیش گرفته فاطمه بیرون اومد. زنای همسایه به کمک اون مرد رفتن و فاطمه رو داخل حوض وسط عمارت انداختن. بوی گوشت و موی سوخته کل عمارت رو برداشته بود. اونقدر حالم از دیدن این صحنه ها بد شده بود که گوشه‌ای دویدم و تا میتونستم بالا آوردم. در عرض 1-2 ساعت کل عمارت دود شد و جلوی چشمای ناباور همه روی هوا رفت. دیگه صادق خانی نبود که کسی ازش حساب ببره. همه اعتبار این عمارت به صادق خان بود. اما الان عمارتش رو به آتیش کشیده بودن و هیچ ترس و واهمه‌ای نداشتن. مردم پی طبیب فرستاده بودن و فاطمه رو هم لای پتو انداختن و بردن خونه یکی از همسایه‌ها. زهرا دستمو گرفت و بلندم کرد. ما هم رفتیم خونه یه زنی که رقیه هم اونجا بود. توی اتاق نشسته بودم. اصلا خبر نداشتم بیرون داره چه اتفاقی میفته یا سر اصغر چی آوردن. رقیه حالش بد بود و تب و لرز کرده بود. درازش کرده بودیم و صدای ناله هاش دلمون رو خون کرده بود. تا عصر هم اونجا موندیم، اما دیگه طاقتم تاق شده بود و به زهرا گفتم حواست به رقیه باشه. من میرم یه سر و گوشی آب بدم و حالا احوال فاطمه خانومو بپرسم، ببینم چه خبر شده. از خونه که بیرون رفتم اول از همه نگاهم به عمارت سوخته صادق خان افتاد. دلم آتیش گرفته بود. دست خودم نبود. ناخودآگاه زدم زیر گریه. دلم برای صادق خان میسوخت. هرچند اون رفته بود، اما این خونه پر از خاطراتش بود. رفتم و در خونه کسی فاطمه اونجا بود رو زدم. کمی بعد کسی در رو باز کرد و گفتم سلام، ببخشید فاطمه خانوم اینجاست درسته؟ سلام کرد و گفت بله دخترم، بیا تو، خوش اومدی. همونطور که میرفتم داخل گفتم ببخشید، شما نمیدونید چه بلایی سر اصغر اومده، چی کارش کردن؟ سرش انداخت زیر و گفت نه والا دخترم، خبری ندارم. وارد خونه که شدم صدای ناله های فاطمه خانوم به گوشم میرسید. گوشه خونه روی تیکه پتو خوابونده بودنش و کل بدنش سوخته بود. تمام محتویات معده‌ام بالا اومد و به زور خودم رو کنترل کردم. زن همسایه سری دوید و یه لیوان آب برام آورد.
بعدم جلوم نشست و گفت شرمندم خانم جان، تو رو خدا ناراحت نشید. اما خب من به خاطر خدا این زن رو آوردم اینجا. نه که حرف خودم باشه ها، اما آقامون خوشش نمیاد که زیاد کسی تو این خونه رفت و آمد کنه. از طرفیم بچه ها میترسن از این وضعیت. میخواستم ببینم کی فاطمه خانومو میبرید. گفتم میدونم حق دارید، دستتون درد نکنه، اما ما تا امشب میریم از اینجا، خیالتون راحت، بیشتر از این به شما زحمت نمیدیم. بعد از اون برگشتم و قضیه رو به زهرا گفتم. با هم نشستیم و فکر کردیم و دیدیم نمیشه خونه در همسایه بمونیم. اولا که همسایه ها دل خوشی از فاطمه نداشتن، دوما اصلا نمیخواستن هیچ ارتباطی با کسایی که فامیل اصغر هستن داشته باشن. بعد از مشورت کردن با هم دیگه قرار گذاشتیم جمع کنیم و بریم خونه پدری من. دروغ چرا؟ دلم رضا نبود فاطمه رو ببرم. هنوز زمان زیادی از خاک کردن امیدم نگذشته بود. اما خب نمیشد همونجا رهاش کنیم. مجبور بودم با خودم ببرمش. کمی ایستادیم تا حال رقیه که بهتر شد را بیفتیم. به چند تا از مردای همسایه سپردم یه گاری برامون بیارن و فاطمه رو لای پتو پشت گاری گذاشتیم و جلوی نگاه ها و پچ‌پچای مردم که بعضیا از سر ترحم و بعضیا هم از سر خشم بود سمت خونه پدریم راه افتادیم. دمدمای غروب بود که رقیه دوباره تب کرد و هزیون میگفت و ما بین حرفاش التماس میکرد که اصغر کاری بهش نداشته باشه. زهرا رو فرستادم پی طبیب. طبیب وقتی اومد گفت از ترس زیادی این بلا سر بچه اومده، از بلاها و شکنجه هایی که اون حیوان سرش آورده بود. موقع رفتن طبیب که رسید زهرا بهم اشاره‌ای کرد و گفت خانم جان اگه اجازه بدید بذاریم فاطمه رو هم یه نگاه بندازه. نگاه بی تفاوتی کردم و گفتم باشه مشکلی نیست، هر جور میدونی ببر ببینتش، اما من سمت اون اتاق نمیتونم بیام، وقتی میبینمش حالم بد میشه. طبیب و زهرا به سمت اتاقی که فاطمه توش بود راه افتادن. از اصغر هیچ خبری نبود. بالای سر رقیه نشسته بودم و با دستمال خیس اونو پاشویه میدادم و مدام دعا میکردم تا صبح جنازه اصغر رو برامون بیارن. کم کم از نیمه شب گذشته بود که در خونه به صدا در اومد. با ترس اینکه اصغره از جا بلند شدم و از حیاط داد زدم کیه؟ عصر خانم منم، در رو باز کنید لطفاً. با صدای عارف از خوشحالی دویدم سمت در رو باز کردم و مثل یه بچه 5 ساله با سوخ سلام کردم که گفت سلام عصر خانم. تا الان محله اون دختر بودم، بحث و جدل داشتیم، سیدم بود، زیر بار این که کار اشتباهی بوده سوزوندن عمارت نرفتن. دست باچه گفتم اصغر رو چی کار کردن؟ دستی به موهاش کشید و کلافه گفت اون جونور بازم در رفته، میبرنش سمت محلشون که همون وسط محل کتکش بزنن و عبرتش کنن. اما حواسشون پرت گندکاری آتیش سوزی و شلوغی دورشون میشه و اونم این وسط یه جوری در میره. گفتم مادرش داره جون میکنه، اما اون بی صفت هنوزم به فکر خودشه، به فکر خودش و بدبخت کردن اطرافیانش. بدون اینکه حواسم باشه صدام از سرس بالاتر رفته بود و اشکام تون تون از چشمام میبارید و ادامه دادم بچه‌م مرد، صادق خان مرد، خونمون آتیش گرفت، مسخره عام و خاص شدیم. امروز زیر نگاه ترحم پیر و جوون این روستا خرد شدم. همسایه ها ما رو از خونه بیرون کردن. هیچ کسی به اون مردای بی غیرت نگفت اگه اصغر خواهرتون رو بی‌ناموس کرده خودش آتیش بزنید، نه خونشو، نه زندگی و زن و بچه‌شو. آره صادق خان مرد، ما بی پناه شدیم، بی پناه و آواره. عاقبت کسی که هیچ مردی پشتش نباشه همین میشه، هر کس هر بلایی خواست سرش میاره. حرفام که تموم شد نگاهی به صورت عارف انداختم. چشمش کاسه خون بود و از صورتش عصبانیت میبارید. زیر لب گفت که مرد پشت سرتون نیست. آره عصر خانوم. دستش رو که به دیوار تکیه داده بود و توی دید من نبود جلو آورد. با پارچه پیچیده بودش و روی انگشتاش قطرات خون خوش شده بود. همون جور که دستشو نشونم میداد گفت من امروز تا همین الان که اومدم در این خونه با اون نره خری که عمارت رو آتیش زده بود درگیر بودم. اگه سید نمیرسید یا من اونو میکشتم یا اون منو. بعد شما وایسادی اینجا و هر چی دلت میخواد میگی؟ نه عصر خانم، اونقدری مرد هستم که مراقب خانواده صادق خان باشم. و آروم زمزمه کرد هنوز اونقدری غیرت تو وجودم هست که نذارم هر کسی هر بلایی خواست سر این چشما بیاره. با شنیدن حرفاش سرمو از شرم پایین انداختم. ببخشید آقا عارف، من اصلا حالم خوب نیست، خودتون دارید میبینید توی چند ماه اخیر چه بلاهایی سرم اومده.
امیدوارم اصغر هیچ وقت بر نگرده. از شما هم ممنونم. معذرت میخوام اگه با حرفام ناراحتتون کردم. بابت همه چیز از شما ممنونم. اگه شما نبودید معلوم نبود الان سر و کارمون به کجا افتاده بود. داشتم اینا رو میگفتم که با صدای مادر عارف هر دو به سمتش برگشتیم که میگفت عارف مادر. سلام مادر. اینجا چی کار داری؟ مادر عارف با یه قابلمه به سمتم اومد و گفت سلام دخترم. قربون روی ماهت بشم. رفتم عمارت، گفتم شاید خونه در همسایه‌اید. گفتن اومدید اینجا. بعدشم قابلمه رو به سمتم گرفت و ادامه داد. شنیدم چه اتفاقی افتاده، براتون غذا بار گذاشتم. گفتم شما الان اینجا چیزی برای خوردن ندارید. گفتم سلام، ممنونم، خیلی لطف کردید. راضی به زحمتتون نبودم. خواهش میکنم. چه لطفی؟ وظیفه‌مه دخترم. بعدشم برگشت به سمت عارف و گفت عارف مادر، خدا مرگم بده. دست چی شده؟ طولانیه، بعدم بهتون میگم. شما میاید یا من برم؟ تو برو، من یکم پیش اسرایینا بمونم، بعد میام. از جلوی در کنار رفتم و مادر عارف وارد شد. عارف لبخند کمرنگی بهم زد و خداحافظی کرد و رفت. تا وسط حیاط اومده بودیم که صدای کوبیدن وحشتناک در دوباره بلند شد و بازم لرزیدن من شروع شد. مادر عارف سمتم اومد و گفت خاک بر سرم. چت شد مادر؟ برو داخل، من در رو باز میکنم ببینم کیه. و به سمت در رفت. اما من نمیتونستم از جام تکون بخورم. در که باز شد، زنی رو دیدم که سراسیمه و با گریه وارد خونه شد. توی اون لحظات یه آن نشناختمش. توی نگاه اول نتونستم درست متوجه بشم کیه. اما وقتی کمی دقت کردم، از چیزی که میدیدم شاخ در آورده بودم. باورم نمیشد اون دختر سرزنده و شاد تبدیل به این شده باشه. زنی جوان با صورت رنگ رو رفته و دندونای یکی در میون و موهای سفیدی که کمی از رو سریش بیرون زده بود. آروم زمزمه کردم پری. با حقیق گفت مادرم کجاست؟ به اتاق اشاره کردم. پری به سمت اتاق فاطمه دوید و من به کمک مادر عارف راهی خونه شدم. توی اون چند ماهی که پری رو ندیده بودم حسابی شکسته شده بود و دیگه هیچ آثاری از اون دختر زیبا و شاد و سرزنده وجود نداشت. زهرا سفره شام را انداخت و مادر عارف مدام قربون صدقه ما میرفت و میگفت نگران نباشید، شده تا آخر عمرم هواتونو دارم. من به این دختر مدیونم. تا الانم که هیچ کاری نمی کردم واسه ترسی بود که از فاطمه داشتم. می ترسیدم دورو براتون بپلکم. اما حالا به اینجای حرفش که رسید دیگه ادامه نداد و استغفرالله زیر لب گفت. با دیدن این رفتاراش یه لحظه توی دلم آرزو کردم کاش من عروس این زن می شدم. کاش هیچ وقت عروس فاطمه نمی شدم. به هر سختی بود رقیه‌ای رو که تبش کمی آرومتر شده بود از جا بلند کردم و همونجور که نگاهش می کردم کمی غذا توی دهنش ریختم و گفتم دختر جان، حداقل یکم غذا بخور و اونقدر بیتابی نکن تا حالت یکم بهتر بشه. آخه الان که جات امنه، واسه چی گریه میکنی؟ با این حرفایی که زدم بغضش ترکید و گفت دلم برا مادرم تنگ شده. نگاه غمگینی بهش انداختم و گفتم چرا با اصغر ازدواج کردی؟ سرشو زیر انداخت و گفت خانم جان، من پدر ندارم. مادرم قبلا با آقام سر زمین مردم کار میکرد. از وقتی آقام مرد مردم با حرف و حدیثاشون نذاشتن مادرم بره سر زمین. میگفتن زنی که مرد نداره مردای ما رو از راه به در میکنه. خواهرم و برادرم گرسنه مونده بودن. یه روز عموم با اصغر خان اومد خونمون و گفت اگه باهاش ازدواج کنم پولدار میشیم. با وجود مخالفتای شدید مادرم خودم اصرار کردم قبول کنه. بعدشم زد زیر گریه و ادامه داد خواهر و برادرم گرسنه بودن. برای تیکه نون گریه میکردن. رقیه حرف میزد و از چشمای ما ستا اشک پایین میومد. من باید هر جور شده بود به این دختر کمک میکردم. دستی به سرش کشیدم و گفتم گریه نکن، خدا بزرگه. بعد از خوردن شام سفره رو جمع میکردیم که پری اومد داخل اتاق. کمی با پری بحثم شد. آخه حرفای ناحق میزد. بعدشم وقتی دید حریف من نمیشه، از ترس اینکه مجبور نشه فاطمه رو ببره خونش خداحافظی کرد و رفت. مادر عارف گفت خوب جوابشو دادی دخترم. اینا همه از یه قماشن. هر کاریشون بکنی هنوز طلبکارتن. با اجازتون من برم دیگه. کاری چیزی هم داشتی مدیونی خبرم نکنی. عارفم مثل برادر نداشتت. لفظ برادر مثل خنجری به قلب من کوبیده شد. تمام تنم گر گرفت و
نفهمیدم که از خونه بیرون رفت. شب موقع خواب کنار رقیه و زهرا دراز کشیدم. زهرا آروم گفت: اسرا مادر. گفتم جانم. داره بد عذابی میکشه، حلالش کن. چیزی که میشنیدم و باور نمیکردم. به سمتش برگشتم و گفتم: کی رو میگی؟ فاطمه رو. زهرا، تو برای من مادری کردی، ولی دیگه هیچ وقت توی زندگیت به خودت اجازه نده چنین چیزی رو از من بخوای. بعدم پشتمو کردم بهش و چشمم به رقیه‌ای افتاد که مثل ابر بهار اشک میریخت. دستشو توی دستم گرفتم و گفتم: رقیه جان، تو حتی یه شب از عذابایی که من کشیدم و نکشیدی. میدونم دلتنگی، اما گریه نکن. کاش من به جای تو بودم و خانوادم زنده بودن و امید به دیدنشون داشتم. حتی اگه 1000 شب مثل الان اشک میریختم. بعدم صورتشو بوسیدم و اشکاشو پاک کردم و ادامه دادم: بخواب، تو منو داری، عین کوه پشتتم، نگران هیچی نباش. اینا رو که بهش گفتم کمی آروم تر شد و چشماشو آروم روی هم گذاشت. از پنجره به نور مهتابی که داخل اتاق تابیده بود نگاهی انداختم. صدای نفسای منظم زهرا و رقیه خبر از به خواب رفتنشون میداد و من تا صبح به زندگیم و کلمه‌ای که مادر عارف گفت فکر میکردم. برادر، داشتن عارف خیال خامی بیش نبود و امشب حقیقت مثل پتکی توی سرم کوبیده شد. قبل از اذان صبح یواشکی راه افتادم. باید رقیه رو نجات میدادم. هوای خنک به صورتم برخورد میکرد و حالمو خوب کرده بود. به در خونه سید کوبیدم و در باز شد. سید با تعجب بهم نگاهی انداخت و گفت: بفرمایید دخترم، چیزی شده که این وقت صبح اومدی اینجا؟ سلام سید، ببخشید این موقع مزاحم شدم. غرض از مزاحمت این بود که یه دختر یتیم میشناسم که فقیر و بی‌پناهه، نیاز به کمکتون داره. چشماشو بست و دستشو آروم روی اون گذاشت و گفت: به روی چشمم دخترم، ثوابشم از شما باشه. حالا کی هست؟ آروم گفتم: رقیه، زن اصغر. با تعجب بهم چشم دوخت. ادامه دادم: خودتون از کارهای اصغر خبر دارید. توی شب بلایی به سر این دختر آورده که از اون وقت تا حالا داره توی تب و لرز میسوزه. و با شرم سرمو پایین انداختم و گفتم: این دختر خیلی بچه است. اگه قرار خبط باشه، اگه قرار خطا و گناه باشه، اگه قرار ننگ و بی‌آبرویی باشه، همش برا من. وسط همین روستا سنگسارم کنید، اما جاری کنید خطبه طلاق این دختر رو که از 1000 تا عقد مبارکتره. خودتونم خوب میدونید چی میگم. دستی به ریشای بلندش کشید و گفت: دخترم، اما مگه اصغر فراری نیست؟ گفتم: میسپرم پیداش کنن سید. اصغر بزدله. الانم حتما خونه یه دوستی رفیقی رفته و پول داده قایمش کنن. پیدا کردنش اصلا کار سختی نیست. اما شما ضمانت کن اگه برش گردوندم هر جور شده راضی به طلاقش میکنی. مستصل نگاهی به من انداخت و گفت: این کاری که میگی دخترم خیلی سخته. خودت خوب میدونی طلاق از دید این مردم گناهه. گفتم: گناه انداختن یه بچه 10 ساله زیر دست جونوری مثل اصغره. حرفشو، فوششو، همه چیزو خودم به جون میخرم. شما چی؟ برای رها کردن این بیچاره حاضری از اعتبار خودت بگذری؟ لبخندی زد و با مهربونی گفت: اگه قرار اعتبار خدا رو به دست بیارم، بذار هرچی اعتبار و آبرو پیش مردم دارم از دست بدم دخترم. اصغر پیدا شه، بقیهش با من. بعدم به شوخی گفت: اما ضمانت چی میخوای؟ گفتم: حرف شما سند سید. شما صمیمی‌ترین دوست پدرم بودین. پس با اجازهتون من رفع زحمت کنم دیگه. برو به سلامت دخترم. ایشالله آزادی خودت. نفسی از سر افسوس کشیدم و زمزمه کردم: من هیچ وقت رها نمیشم سید. و برگشتم و به سمت خونه عارف رفتم. همین که در زدم لحظاتی بعد حسین رو تو آستونه در دیدم. با تعجب به من چشم دوخته بود. با نفرت بهش نگاه انداختم و گفتم: آقا عارف هستن؟ سلام. سکوت کردم. ادامه داد: حالتون خوبه اسرا خانوم؟ میگم آقا عارف هستن؟ من باید برگردم. اگه هستن بگید بیاد، کارشون دارم. حرفم که تموم شد، قبل از اینکه حسین جوابمو بده صدای مادرش اومد که میگفت: حسین مادر، کیه این وقت صبح؟ هیچکی مادر، رفیقمه. برو تو، من الان میام. میخواستم با صدای بلند مادرش رو صدا کنم که سری بیرون اومد و درو بست و گفت: اسرا خانم، من چند ساله میخوام شما رو ببینم، اما هیچ وقت نتونستم. جلوی پام زانو زد و دامنم توی دستش فشرد و گفت: اسرا خانم،
به خدا من شرمنده‌تونم. تو رو خدا منو حلال کنید. به خدا من شیر پاک خوردم. نمیدونم اون موقع چم شده بود. هرچی اصغر میگفت انجام میدادم. اما پشیمونم. هر روز از بلاهایی که سر شما آوردن عارف تعریف میکنه تا بفهمم چه غلطی کردم. من تمام این سالا هر لحظه و هر ساعتش دارم از عذاب وجدان میمیرم و زنده میشم. خواهش میکنم منو حلال کنید. بی توجه به حرفاش گفتم آقا عارف خونه هستن یا نه؟ قبل از اینکه فرصت حرف زدن پیدا کنه در باز شد و قامت عارف جلوی صورتم نقش بست. نگاه تعجب آمیزی به حالت من و حسین کرد. اونقدر حالم بد بود که بی مقدمه شروع به صحبت کردم. آقا عارف باید هر جوری شده اصغر رو پیدا کنی. این کار از هر واجبی واجب تره. با شناختی که ازش دارم میدونم حتما خونه یکی از دوست رفیقاش قایم شده. بعدش هم سرمو پایین انداختم و ادامه دادم. میدونم برای شما خیلی زحمت داشتم. اما خواهش میکنم این کارو هم برام انجام بدید. اصغر رو بیارید. نگاه عصبانی بهم کرد و گفت حرفی نیست اسرا خانم. اما بعد اون همه بلایی که سرتون آورد فکر میکردم نبودنش بهتر باشه. نمیخواستم بیشتر از این جلوی حسین حرف بزنم. بهش اعتماد نداشتم. نگاه مطمئنی بهش انداختم و گفتم مطمئن باشید نبودنش آرزوییه که هر لحظه و هر ثانیه میکنم. اما الان باید باشه. پیش آقا سید بودم. با ایشون حرف بزنید همه چیزو بهتون میگن. قول میدم این آخرین درخواستم از شما باشه. برگشتم و راه افتادم. صدای بحث حسین و عارف رو از پشت سرم میشنیدم. حسین میگفت عارف داداش من از همه سوراخ سنبه‌هاش خبر دارم. 3 سوته برات پیداش میکنم. لازم نکرده. تو دخالت نکن. باز یه شری میدی دستمون. و دوباره حسین میگفت تو رو خدا داداش بذار فرصت جبران داشته باشم. دیگه نشنیدم چی میگن. و تا خود خونه به این فکر کردم که تا الان هر کسی که بهم بدی کرده یه جورایی یا پشیمونه یا سزای اعمالش رو دیده. اما روزای قشنگ من از بین رفتن. چه فایده که یکی دیگه داره عذاب میکشه؟ مگه روزای هدر رفته و خوشی‌های نکرده من برمیگرده؟ پس چرا خدا اصلا تقاصا گذاشته؟ اگه قرار نیست دردی از من دواشه. توی همین فکرها بودم که به خونه رسیدم. صحرا برام درو باز کرد. دم دهن و بینیش رو با یه پارچه بزرگ بسته بود و یه لگن هم دستش بود. نگاهم که به محتویات لگن افتاد حالم به هم خورد. گفت الهی بمیرم خانم جان. حالتون بد شد؟ آخه طبیب گفته پوستشو بسابم که عفونت نکنه. با اخ گفتم تو چطور میتونی ازش نگهداری کنی؟ فکر میکنم یادت رفته چه بلاهایی سرت آورده. ولش کن. ببر بندازش توی خرابه‌ای جایی. خوش ندارم برای این کار انجام بدی. سرشو زیر انداخت و ادامه داد. خانم جان حرفای شما درسته. اما خدا رو خوش نمیاد. گفتم خدا رو خوش میومد که اون همه بلا سر من آورد. زهرا سرشو زیر انداخت و دیگه چیزی نگفت. 3-4 روزی از اون روزی که با سید صحبت کرده بودم میگذشت. با رقیه توی خونه نشسته بودیم و از زندگی همدیگه تعریف میکردیم که در حیاط زده شد. زهرا رفته بود بیرون. به خیال اینکه زهرا پشت دره رقیه رو فرستادم در رو باز کنه. اما با صدای یا الله گفتن کسی سری 4 قدم و سر کردم و جلوی در دویدم. حسین بود که وارد حیاط شد. رقیه سرش با این بود و حسین باهاش صحبت میکرد. سری با عصبانیت جلو رفتم و گفتم چی شده؟ شما اینجا چی کار میکنی؟ حسین با صدای من به سمتم برگشت و گفت سلام اسرا خانم. آماده شید باید بریم. کجا؟ انگار شک داشته باشه از حرفی که میخواد بزنه صداشو پایین تر آورد و گفت در رابطه با همون موضوعیه که با برادرم صحبت کرده بودید. با تعجب جلو رفتم. پیداش کردید؟ خیالش که راحت شد از این که میتونه حرف بزنه گفت بله پیداش کردیم. عارف منو فرستاده پی شما. مشکوک بهش نگاه کردم. به حسین اصلا اعتماد نداشتم و ترسیدم این هم یه نقشه جدید باشه. چرا آقا عارف خودش نیومد؟ از نگاهم انگار منظورمو خوند و با ناراحتی گفت اسرا خانم من برادرم به هم اعتماد نکرد. ترسید دوباره اصغر رو فراری بدم. دیگه شما که حق داری اعتماد نکنی. اما به جان مادرم قسم خودم اصغر رو پیدا کردم. هیچ نقشه‌ای در کار نیست. نگاهی به رقیه که با شوق به حسین خیره شده بود انداختم. من این نگاه رو میشناختم و مثل مادری که خطای بچه‌شو دیده باشه رو کردم بهش و گفتم این چه سر و وضعیه رقیه؟ برو تو اتاق عوض کن و سریع بیا. باید بریم جایی. با تعجب به هم نگاه کرد و گفت من خانم جان. گفتم مگه چند تا رقیه اینجا است؟
آره دیگه، تو رو میگم. زود باش. منو کرد و گفت اما کجا میریم؟ عصبانی شدم و گفتم تو کاری نداشته باش، عجله کن. بعد از رفتن رقیه به سمت مطبخ رفتم و چاقویی رو زیر لباسم قایم کردم. به هر حال کار از محکم کاری عیب نمی کرد. از کنار خونه حسینینا گذشتیم. دست رقیه رو سفت گرفتم. هوا داشت تاریک می شد و خاطرات وحشتناک گذشته من خودش رو بیشتر به خاطرم می آورد. اونقدر بلا سرم اومده بود که به هیچ چیز و هیچ کسی اعتماد نداشتم. صدامو کمی بالا بردم و گفتم مگه خونه شما نمی رفتیم؟ چرا رد شدیم پس؟ نه اسرا خانم، ما که نمیذاریم اصغر توی خونه ما پا بذاره. میدونید که من خواهر دارم. پوزخندی زدم و گفتم من برادر نداشتم، اما به اندازه خودم ناموس یه نفر بودم. قایمم کردی تو این خونه براش. فقط خواهرای خودت ناموسن. نگاهش از کنایه که بهش انداخته بودم غمگین شد و گفت اسرا خانم، حق داری هر چیزی بگی، اما به ولای علی پشیمونم. بعدش آستین لباسش رو بالا داد و دستش رو که پر از جای زخم بود بهم نشون داد و گفت ببینید، به خدا خودم برای گرفتن اصغر رفتم. حاضر بودم بمیرم اما واسه شما جبران کنم. وقتی جوابی از من نشنید راه افتاد. من و رقیه هم پشت سرش بودیم. آخرای روستا بودیم که به یه خونه قدیمی رسیدیم. حسین در رو باز کرد و گفت بفرمایید. با شک نگاهی به داخل کردم و گفتم یا سید یا آقا عارف رو بگو بیان دم در، بعد میایم تو. اما هنوز جملم تموم نشده بود که عارف از توی حیاط صدا زد بفرمایید تو. با رقیه وارد شدیم. بدنم از ترس میلرزید. بعد از سلام و احوال پرسی عارف از حسین پرسید سیدو خبر دادی؟ آره داداش، حالا میاد. بعدش رو کرد به ما و گفت بفرمایید بریم تو. با ترس پرسیدم اصغر اینجاست؟ با اشاره سر به هم حالی کرد که اونجاست. گفتم پس بذارید سید بیاد، بعد همگی با هم بریم داخل. گفت نترس، جون نداره تکون بخوره، بیا تو. ترس خودم کم بود. رقیه هم پشت سر من قایم شده بود و از ترس میلرزید. دستشو گرفتم و داخل رفتیم. اصغر یک گوشه از اتاق افتاده بود. صورتش کاملا کبود شده بود و ورم داشت. 2-3 تا از دندوناش شکسته بود و پاش ورم کرده بود. معلوم بود حسابی روز آتش سوزی کتک خورده. نگاه خشمگینی به من و رقیه انداخت که هر دو از حول خودمون زیر لبی سلام میگفتیم. بدون اینکه جوابمون رو بده گفت مادرم کجاست؟ رفتیم خونه پدری من آقا. حالش چطوره؟ زنده است. میدونم زنده است. گفتم حالش چطوره؟ خودم رو جمع جور کردم و وانمود کردم هیچ ترسی به دل ندارم و همونطور که بهش سر زده بودم سرد گفتم خبر ندارم، ندیدمش. زهرا در روز یه بار بهش سر میزنه. میخواستم عذابش بدم. میخواستم بدونه کسی حواسش به اون افریته نیست و داره درد میکشه. از کنار عارف عبور کردم و به سمت حیاط رفتم. گوشه‌ای نشستم و اشک از گونه‌هام سرازیر شد. عارف و حسین ناراحت گوشه دیگه حیاط ایستاده بودن. کمی بعد سید از راه رسید و به سمت من اومد و گفت سلام دخترم، چرا گریه میکنی؟ چیزی بهت گفت؟ از جام بلند شدم و گفتم سلام سید. نه، فکر کنم اصلا خبر نداره من این کارو کردم. گفت آره، به عارف سپردم چیزی نگه فعلا تا خودم باهاش حرف بزنم. با تعجب بهش نگاهی کردم و ادامه دادم یعنی نمیدونه قرار رقیه رو طلاق بده؟ نه دخترم، صبور باش، همه چیز درست میشه. دوباره اضطراب به جونم افتاد. خدا میکردم کوتاه بیاد و شر به پا نکنه. من و سید داخل رفتیم. به عارف و حسین اشاره کرد بیرون بمونن. بعدم رو به اصغر کرد و گفت اصغر خان، اومدم کمکت کنم، اما یه شرطی داره. اصغر لبخند مسخره‌ای زد و گفت نکنه شرطتون گرفتن چند تیکه زمینه؟ سید زیر لب استغفراللهی گفت و ادامه داد نه اصغر خان، شرط من زمین و مال و منال نیست. شرط من اینه که باید این دختر یعنی رقیه رو طلاق بدی. اصغر مثل برق گرفته ها توی جاش نیمخیز شد و گفت چی گفتی؟ هاشا به غیرتت، این بود سیدیت، این بود مردونگیت، اومدی میگی زنمو طلاق بدم؟ ده یه باره بگو زنمو بندازم زیر مردای این روستا. سید سرشو پایین انداخت و عرق صورتش رو با دستمال جیبیش گرفت و زیر لب زمزمه کرد استغفرالله، خدایا خودت بگذر از گناه این آدم. پسر جان، این چه طرز حرف زدنه؟ کی من همچین حرفی زدم؟ این دختر سنش کمه، تو داری بهش ظلم میکنی. اصغر با چشمای برافروخته گفت کی گفته من ظلم میکنم؟ اون موقع که بهم دادنشو به جاش خروار پول گرفتن،
سنش کم نبود. الان سنش کم شد. نه حاجی، ما اونقدر هم که شما فکر میکنی پپه نیستیم. درسته تا صادق خان زنده بود جرئت نمیکردم حرفی بزنم، اما الان مرد میخوام جلوم وایسه. و جوری سینه را سپر کرده بود که احساس میکردی خوش غیرت ترین مرد روستاست. اصغر مثل طبل تو خالی بود، همونقدر پر سر و صدا اما بی وجود. رقیه که کمی اونورتر نشسته بود آروم خودشو به هم نزدیک کرد و با بغض گفت: اسرا خانم، میخوان باز منو شوهر بدم به مردای روستا؟ الهی بمیرم، این دختر حتی نمیدونست طلاق چیه. زیر لب گفتم: نه رقیه، ساکت باش، حرف نزن، اما نگران نباش، میخوایم کمکت کنی. اصغر یه دفعه به من پرید و گفت: آهای پتیاره، چی داری زیر گوشش وزوز میکنی؟ چیه؟ فکر کردی مادرم میمیره منم تک و طایفه اون دختره ی هرزه میکشن، تو میمونی و مال و اموال؟ آره، کور خوندی. توی دلم خندیدم از اینکه خبر نداشت هیچ مالی برای اصغر در کار نیست و هرچی که بوده به من و پری رسیده. سید دخالت کرد و گفت: ببین اصغر خان، صبر منم حدی داره. دارم بهت میگم تو کسی رو پشتت نداری. اگه من از این خونه برم بیرون، مطمئن باش برادرای اون دختر بازم پیدات میکنن و هر جور شده دخلتو میارن. من شرطمو گفتم، حالا خود دانی. اگه میخوای من پشتت باشم، کاری رو که میگم باید انجام بدی. سید نیمخیز شد که از جا بلند شه و از اتاق بره بیرون که اصغر با لحن آروم تری گفت: آخه سید، قربونت برم، این چه حرفیه تو میزنی؟ مگه میشه من زنمو طلاق بدم؟ اصلا مگه داریم همچین چیزی؟ تو یه شرط دیگه بذار، هرچی بود روی چشم، قبول میکنم. سید سری تکون داد و گفت: من حرفمو زدم، قبول میکنی یا نه؟ اصغر با کلافگی ادامه داد: من بردارم اینو طلاقش بدم، مردم این روستا پشت سرم نمیگن این مردونگی نداشت، بی غیرت بود، بلند شد زنشو فرستاد خونه آقاش تا یکی دیگه بگیرتش. سید که انگار دیگه کاسه صبرش سر اومده بود با عصبانیت و فریاد رو کرد به اصغر و گفت: اصغر خان، تو انگار خوابی، انگار خبر نداری دور و برت چه خبره. تو یه نفر رو بیار برا من توی این روستا که حاضر باشه از غیرت و مردونگی نداشته تو حتی به دروغ حرف بزنه تا من ریشامو از ته بزنم. مردم این روستا همین الانم از خداشونه یه بلایی سر تو بیاد، بلکه هر بار دختراشون تا دم در خونه میرن دست و پاشون نلرزه. من نمیدونم چه شیری به تو دادن. تا بوده مردم روستای ما به مردونگی و نجابت همه جا معروف بودن. غیرت حرف اولو زده. تمام دخترها و زنای این روستا ناموس تمام مردای این روستا بودن. حیا کن، شرم کن. بابا دارم به زبون بی زبونی میگم، این بچه است، از پس تو بر نمیاد. سید که از حرفی که زده بود خودش هم خجالت کشیده بود زیر لب گفت: لا اله الا الله. چه کار میکنی؟ قبول میکنی یا میشینی منتظر ببینی کی دخلتو میارن؟ اصغر که دید راه دیگه‌ای برای نجات جونش نداره با صدای ضعیفی گفت: قبول سید. مثل تشنه‌ای بودم که به چشمه آبی رسیده و قرار سیراب شه. احساس میکردم دارم بچه‌های خودمو از مرگ نجات میدم. سید عارف و حسین رو صدا کرد تا شاهد باشن و شروع کرد به خوندن خطبه. وقتی که کار تموم شد تازه فهمیدم چه بلایی سر خودم آوردم. اگه برادرای اون دختر رضایت میدادم به برگشتن اصغر، بدبخت میشدم و دوباره از اول مشکلاتم شروع میشد. اما هر بار که به قیافه معصوم رقیه نگاه میکردم دلم از تصمیمی که گرفته بودم مطمئن میشد. سید انگار حرف دل منو میخوند. نگاه غمگینی توی چشمای من انداخت و رو به اصغر گفت: خب اصغر خان، حالا میریم سر مسئله خودت. ببین خودت خوب میدونی کیا دنبالتن. برادرای اون دختر به این راحتی‌ها راضی به رضایت دادن نیستن. الانم آتیششون بدجوری تنده. اصغر با عصبانیت گفت: آهان، دیدی سید؟ دیدی داری میزنی زیرش؟ سید گفت: دندون رو جگر بذار بچه جان، تا من حرفم تموم شه. یه مدت دور باش، آبا از آسیاب بیفته و خشم اینا کمتر شه. چشم، خودم برات پادرمیونی میکنم. اصغر کلافه گفت: اگه قرار بود آبا از آسیاب بیفته تا الان افتاده بود. مگه من کم فراری بودم از دست این قوم؟ بابا، مگه من کشتم دخترشونو؟ خودشون کشتن، به من چه؟ سید که دیگه از عصبانیت قرمز شده بود گفت: اصغر خان، یعنی تو یه ذره هم شرمنده جان و آبروی ریخته شده اون دختر نیستی؟ یعنی حتی پشیمونم نیستی؟ خدا از گناهات بگذره پسر. این حق و ناسا کار دستت میده یه روز. برو یه مدت دور باش از اینجا تا من با خودم و وجدان خودم کنار بیام و برا وساطت تو جلو برم. بعدم از جا بلند شد و رو کرد من و گفت:
دخترم شما هم پاشید تا یه مسیری رو همراهتون باشم. تنها نرید. حسین تو هم اصغر رو یه جوری برگردون همون جایی که بوده. بذار هوا تاریک شه بعد این کارو کن. حرفی هم از این اتفاقات هیچ جا نمیزنید. تا خودم سر فرصت با خانواده دختره صحبت کنم. از خدا خواسته دست رقیه رو گرفتم و پشت سر سید را افتادیم و اشاره‌ای به عارف کردم که اونم بیاد. زیر لب گفتم سید خدا خیرتون بده. برا من پدری کردید. این دختر رو هم نجات دادید. سید گفت دخترم این دختر رو تو نجات دادی. کاش میتونستم برا خودتم کاری کنم که از دست این شیطان راحت بشی. همون لحظه عارف آروم در جواب سید گفت ایشالله اونم میشه. رو کردم به سید و ادامه دادم همون جور که میدونید رقیه رو به خاطر فقر و نداری دادم به اصغر. آقا عارف شما یه بار گفتی صادق خان اموالش رو به نام منو پری کرده. من از خودم پولی ندارم. اگه میشه شما از سهم من یه تیکه زمینی چیزی رو برا من بفروشید تا این دختر رو حداقل دستخالی نفرستم. همین الانشم شاید مادرش منو نفرین کنه برای اینکه طلاقش رو گرفتم. سید سری گفت نه دخترم اصلا احتیاجی نیست. من میتونم براش پول جمع کنم. هنوز اونقدر اعتبار بین مردم دارم. ممنون سید. من برای یکی دو روزش پول نمیخوام. مادرش بیوست. مردم از ترس از راه به در نشدن شوهراشون بهش کار نمیدن. دیگه چه برسه به این که دخترش هم طلاق گرفته. میخوام یه جوری باشه که راحت بتونن زندگی کنن. عارف گفت باشه اسرا خانم. هرچی شما بگید. همون موقع سید گفت حالا قراره کی خبر برای مادرش بفرستید؟ گفتم والا الان نمیتونم بفرستمش. گفتم که یه وقت مادرش شاکی میشه که دخترش رو آواره کردیم و خودشونو بی پول. هر وقت آقا عارف تونست و زحمتش رو کشید پول که به دستم بیاد حتما میفرستمش. بعدش هم با سید خداحافظی کردیم و به همراه عارف به خونه برگشتیم. زهرا داشت توی حیاط راه میرفت و به محض باز شدن در سمت ما دوید و گفت ای وای خدایا شکرت. خیر باشه خانم جان. کجا بودید؟ دلم هزار راه رفت به خدا. خنده ریزی کردم و گفتم خیر زهرا از هر خیری خیرتره و بهش اشاره کردم که با هم بریم تو خونه. با چشمای گرد و متعجب به هم نگاه میکرد. خنده بلندی کردم و گفتم چیه زهرا؟ چرا اینجوری میکنی؟ گفت آخه خانم جان آخرین باری که خندیدی قبل از اینو که گفت خنده از روی لبام محو شد. آروم و با غم گفتم آخرین باری که خندیدم از خنده آخر امیدم بود. زهرا ناراحت سرش رو پایین انداخت. رقیه هم همینطور. اما من دلم نمیخواست این شادی رو خراب کنم. سری خودم رو جمع جور کردم و با لبخند گفتم زهرا رقیه رو نجات دادم. زهرا نگاهی به رقیه کرد و گفت خاک بر سرم. یا ابوالفضل نکنه اصغر رو کشتی؟ از حرف زهرا خندم گرفته بود و گفتم چرا همچین فکری میکنی؟ نه جانم من نکشتمش. اتفاقا الان پیشش بودیم. رقیه گفت آره زهرا خانم الان پیش اصغر خان بودیم. یه آقایی هم اومد و یه چیزایی گفت. منم بله گفتم. قیافه زهرا واقعا دیدنی بود. با تعجب به سمت رقیه برگشت و نگاهشو چند باری بین ما رد و بدل کرد و یه دفعه فریاد زد جون به لبم کردین. بگین چی شده؟ رو کردم بهش و گفتم طلاقشو گرفتم. زهرا انگار که با پتک توی سرش کوبیده باشن چند ثانیه‌ای خیره به هم نگاه کرد و یه دفعه زد توی صورتش و گفت پناه بر خدا چی کار کردی؟ گفتم هیچی دیگه. طلاقشو گرفتم. دیگه زن اصغر نیست. میتونه برگرده خونشون. زهرا با حرص رو کرد بهم و گفت یعنی چی اسرا؟ این حرفا چیه میزنی؟ دیگه از این واکنش زهرا خسته شده بودم. البته حق داشت. اون زمانا طلاق توی روستای ما اونقدر غیر ممکن بود که زهرا به هر چیزی جز طلاق فکر کرده بود. اما حالا با شنیدن کلمه طلاق نمیتونست خودشو کنترل کنه و این قضیه رو حذف کنه. زهرا ادامه داد میفهمی داری خودتو تو چه دامی میندازی؟ تو همیشه سرت به لاک خودت بوده. هیچ وقت اسم سر زبونا نبوده. الان میخوای خودتو شهره روستا کنی؟ همه بگن طلاق بگیر مردم شدی. دیگه طاقتم تاق شده بود. با بغض گفتم تو دیگه چرا این حرفا رو میزنی؟ تو که خبر داری چه به روز من و این دختر بیچاره میره اگه با اصغر بمونیم. و رومو ازش برگردوندم و رفتم توی ایوون. لبه پله ها نشستم و زانوهامو توی بغل گرفتم. یاد روزایی که اینجا میخندیدم بی خبر از بدیای زندگی. روزایی که اینجا گریه کردم از غم حسن که ای کاش من جای حسن مرده بودم.
به دلم افتاده بود اگه رقیه تونست طلاق بگیره پس منم میتونم. اما با این رفتارای زهرا خوشیم از بین رفته بود. زهرا که نزدیکترین و عزیزترین من بود اینجوری با هم رفتار کرد. از مردم چه انتظاری داشتم؟ رو به آسمون کردم و زیر لب با بغض نالیدم. خدایا من چه کار کرده بودم؟ چرا برام بد خواستی؟ چرا یکی یکی اعضای خانواده‌م و عزیزامو ازم گرفتی؟ توی همین افکار بودم و اشک میریختم که با صدای ناله‌ای به خودم اومدم. صدای ناله فاطمه خانم بود که از توی اتاق می اومد. نمیدونم چرا ناخودآگاه بلند شدم و به سمت اتاقی که توش بود رفتم. پشت در ایستادم. اشک از گونه‌هام پایین میریخت و صدای ناله‌های فاطمه توی گوشم میپیچید. چشمامو بستم و سرمو بالا گرفتم. باد سردی به صورتم میخورد. اما من از درون میسوختم. سرمو پایین آوردم. اشکامو پاک کردم و آهسته زمزمه کردم: اسرا، مبادا بازم دلت به رحم بیاد. و درو آهسته هل دادم و قدم به داخل برداشتم و بالای سر فاطمه که تن بیجونش اونجا افتاده بود ایستادم. اونقدر توی درد خودش غرق بود که اصلا متوجه حضور من نشد. دلخراش‌ترین صحنه زندگیم جلوی چشمام بود. حالت تعب پیدا کرده بودم. اما به هر سختی بود جلوی خودم رو گرفتم و گفتم: چیه فاطمه؟ درد داری؟ فاطمه که تازه متوجه حضور من شده بود چشماشو به سختی باز کرد و کلمه نامفهومی رو زیر لب زمزمه کرد. گفتم: چی؟ بلندتر بگو، نمیفهمم چی میگی. به سختی گفت: آب. گفتم: بازم تکرار کن، متوجه نمیشم. دوباره گفت: آب. لبخند تلخی زدم و گفتم: نمیفهمم چی میخوای. زبون لال شده فاطمه. چه بلایی سر این زبون اومده که یه تنه یه ایل و حریف بود که هر ثانیه و هر ساعت به قبر عزیزای من لعنت میفرستاد. کجاست اون زبونی که چند سال آزگار سخت زد به قلب من بی مادر یتیم؟ و کنارش آروم نشستم و ادامه دادم: فاطمه، یه چیزی رو بهت بگم. یادت بیبی چند بار اومد منو ببینه اما تو ردش کردی؟ تو نذاشتی من ببینمش؟ یادت ندیدمش و مرد؟ وقتی خاکش کردم به خاک خودش قسم خوردم که لال کنم زبون تو فاطمه. من رسوات کردم، من آبرو تو بردم و با حرص روی سینم کوبیدم و فریاد زدم: پس چرا دلم آروم نمیگیره؟ چرا هنوز دارم از بدیات عذاب میکشم؟ چرا این تن سوختت منو آروم نمیکنه؟ چرا زبونت لال شده ولی من دلم خنک نمیشه؟ و با زجه فریاد میکشیدم: چرا؟ بگو چرا داغ دلم آروم نمیگیره؟ لعنت به روزی که تو رو زاییدم فاطمه. لعنت به روزی که اصغر رو زاییدی. زهرا و رقیه از سر و صدای من سراسیمه اومدن داخل اتاق. خانم جان، چی کار میکنی؟ بلند شو از اینجا. وزیر بغلمو گرفتن و به زور منو از اتاق فاطمه بیرون بردن. اما من مثل دیوونه ها فریاد میزدم: نمیگذرم ازت فاطمه. حتی اگه بمیرمم نمیگذرم. حتی اگه مثل سگ توی خونم زوزه بکشی و عذاب بکشی حلالت نمیکنم. دلم برات کبابم بشه، به خاک عزیزام قسم نمیبخشمت. حتی یه دونه از کاراتو نمیبخشم. رقیه در اتاقشو بست و سری از مطبخ یه لیوان آب برام آورد. نگاهی به لیوان آب کردم و گفتم: ببر بده بهش، تشنشه. زهرا کنارم نشست و همونطور که دستمو گرفته بود توی دستش گفت: قربونت برم که اینقدر دلرحمی. ببین آخه تو خودت هم طاقت نداری. پس چرا خودتو اذیت میکنی؟ حوصله صحبت نداشتم و به بهانه اینکه خوابم میاد شب بخیری گفتم و بلند شدم و رخت خواب بیبی رو پهن کردم و همونجا دراز کشیدم و اونقدر گریه کردم که نفهمیدم کی خوابم برد. صبح که از خواب بیدار شدم دیدم صدای خنده زهرا و رقیه حیاطو پر کرده. با تعجب بلند شدم و به سمت حیاط رفتم و گفتم: دارید چی کار میکنید؟ رقیه با خوشحالی گفت: خونه تکونی خانم جان، یالا بیایید کمک. نگاهی به قالی پهن شده کف حیاطو صرف و ظروف انداختم و گفتم: زهرا چی کار میکنی؟ والا چی بگم خانم جان؟ اولا که خوب نیست یادگاریای بیبیتون اینجوری کثیف بمونه. دوما چیه وسط یه مشگرد و خاک داریم زندگیمون رو میگذرونیم؟ هر چی باشه اینجا دیگه خونمونه و قراره همینجا زندگی کنیم. بعدم نگاهی به رقیه انداخت و با نیشخند گفت: البته من و شما. و صداش آرومتر کرد و گفت: ایشالا مراسم ختم اصغر رو هم همینجا بگیریم. و بلند زد زیر خنده. از خنده هاشون لبخند به لبم اومد و گفتم: اون وقت زهرا خانم دقیقاً کی قراره تو مراسم ختم اصغر شرکت کنه؟ ای خانم جان، به وقتش میام برا تو فلانت. گفتم:
خدا کنه اینجوری باشه که تو میگی. رقیه دستمو کشید و برد وسط حیاط. برای اولین بار بعد از مدت‌ها چند ساعتی رو اونقدر خندیدیم که تمام اتفاقات تلخ زندگیم فراموشم شده بود. عصر از خستگی زیاد ستامون به ردیف نشسته بودیم و پرحرفی می‌کردیم که درو زدن. رقیه رو فرستادم درو باز کنه و بعد از چند لحظه برگشت و گفت عصرا خانم، همون آقا هست که اون روز تو اون خونه بود. با تعجب نگاش کردم و گفتم کی؟ حسین؟ از شنیدن اسم حسین لبش به خنده باز شد و گفت نه اون یکی. گفتم نیشه تو جمع کن بر پریده. منو بگو که فکر کردم تو از هیچی سر در نمیاری. و از جام بلند شدم و چشقوره‌ای به قیافه آویزون رقیه انداختم و به سمت در رفتم. از تغییر قیافه سریع رقیه خندم گرفته بود و بی هوا در رو باز کردم. عارف متعجب نگاهم کرد و گفت خیر باشه. سلامی کردم و گفتم چی خیر باشه؟ لبخندی نشون روی لبش رو گفت لباتون که به خنده باز شده رو میگم. انشالله خیر باشه. سری خودم رو جمع جور کردم و گفتم آهان ممنون ایشالله. با صدای بلند از جواب من زد زیر خنده و خودم هم تازه فهمیدم چی گفتم. برای همین دوباره خندیدم. همون لحظه پسری که تا به حال ندیده بودمش از جلوی در خونه آقام رد شد و زل زد بهم. اصلا احساس خوبی نداشتم. عارف ادامه داد بله ایشالله خیر باشه. عصرا خانم، کاری که گفتید رو کردم. و یه دسته پول از جیبش در آورد و به سمتم گرفت. لبخندی زدم و گفتم یعنی به این زودی تونستی زمین بفروشید و پولش رو جور کنید؟ با همون لبخندی که روی گوشه لبش بود گفت دیگه شما فکر اونو نکنید. گفتم پس یه جورایی دارید بهم قرض میدید. همینجور که باهاش حرف میزدم چشمم باز به همون پسر خورد که دوباره از دم در خونه رد شد. نگاهش اصلا بهم حس خوبی نمیداد. سر تا پا اضطراب شده بودم. فقط میخواستم برم داخل و درو ببندم. واسه همین سری گفتم باشه آقا عارف، ممنونم ازتون. انشالله بتونم جبران کنم. خدا خیرتون بده. کاری ندارید من برم داخل؟ گفت نه برید به سلامت. راستی مادرم نیومد؟ گفتم نه. برای چی بیاد؟ نمیدونم والا. گفت میخواد بهتون سر بزنه. حتما هنوز نرسیده. با اجازه. ازش خداحافظی کردم. اما قلبم به تپش افتاده بود. یه لحظه فکرای دیگه ای پیش خودم کردم. اما زهی خیال باطل. زهرا گفت کی بود عصرا خانم؟ کنارش نشستم و گفتم هیچی. عارف بود. باید کم کم مادر رقیه رو خبر کنی. همونجور که داشتم باهاش حرف میزدم نگاهم به صورتش افتاد که پر از چین و چروک شده بود. کم تو این سالا برای من زحمت نکشیده بود. چه شبا و روزایی که پا به پای من اشک نریخته بود. چه بارایی که وقتی زیر دست و پای فاطمه افتاده بودم خودش رو سپر جونم نکرده بود. و الان چقدر پیر و شکسته شده بود و من اونقدر درگیر بدبختیام بودم که متوجه پیر شدنش نشده بودم. هیچ کاری هم نتونسته بودم براش کنم. آروم گفتم زهرا خانم. جانم خانم جان. میشه از این به بعد همون عصرا صدام کنی؟ خنده یه با نمکی کرد و گفت ای بابا، من که بعضی وقتا از دستم در میره میگم عصرا، ولی خب دیگه عادتم شده. وگرنه شما جای دختر نداشتمی. بغلش کردم و گفتم تو هم جای مادر نداشتمی. بوی مادرمو میدی. خاطره هاشو داری. حالا ازت یه سوال دارم. زهرا، آرزویی داری که دلت بخواد برآورده بشه و من بتونم برات این کارو کنم؟ خنده غمگینی کرد و گفت ای خانم جان، دیگه سن و سال من از آرزو و این چیزا گذشته. هرچی هم بوده برا جوونیم بوده و دیگه بهش نرسیدم. الانم دیگه فایده ای نداره. اما فقط یه آرزو دارم. گفتم چه آرزویی؟ دیدن حال خوب تو خانم جان. غم توی صورتم دوید و سعی کردم بغضمو کنترل کنم و گفتم چی بگم زهرا خانم؟ ای کاش میتونستم این آرزو تو برآورده کنم. خودمم از خدامه. اما بعید میدونی 2-3 روز از وقتی که عارف پولو برام آورده بود گذشته بود. تصمیم گرفتم رقیه رو بردارم و ببرم به مادرش تحویل بدم. اون روز صبح از خواب که بلند شدم اضطراب شدیدی داشتم. زهرا هم دست کمی از من نداشت. اما جلوی رقیه به روی خودمون نمی آوردیم. آخه طفلک خیلی خوشحال بود. همونجور که سر سفره صبحونه نشسته بودیم رو کرد بهم و گفت عصرا خانم، امروز میریم خونمون. گفتم آره، صبحونتو بخور تا راه بیافتیم. بعد از جمع کردن سفره در حال آماده شدن بودم که زهرا به اتاقم اومد و آروم گفت عصرا، از کاری که میکنی مطمئنی؟ آره، هیچ وقت از این کار پشیمون نمیشم زهرا.
هر اتفاقی هم میخواد بیفته. ایشالله که خیر باشه. منم پشتتم. کمی بعد هر ستامون از در خونه بیرون زدیم و به سمت خونه رقیه را افتادیم. روستای بالا میشستن. بالاخره بعد از کلی پیاده روی اونجا رسیدیم که رقیه گفت اینجاست اسرا خانم. نگاهی به در خونه فقیرانه مادر رقیه انداختم و جلوتر رفتم. نفس عمیقی کشیدم و کلون در رو به صدا در آوردم، اما کسی جواب نداد. 2-3 بار دیگه در زدم که صدای پسر بچه‌ای بلند شد و گفت کیه؟ قبل از اینکه فرصت کنم حرفی بزنم رقیه با اشک گفت منم داداش، باز کن. صدای دویدن پسر بچه می اومد. در رو باز کرد و توی آغوش هم فرو رفتن. پسر بچه شر و شیطون و دختر بچه خردسال دیگه‌ای هم که معلوم بود هنوز به حرف نیومده داخل حیاط نشسته بودن که مادرشون همونطور که میگفت کیه پسرم به در خونه رسید. نگاهش که به سمت رقیه کشیده شد خشکش زد و جمله‌اش ناتمام موند. محکم توی صورتش زد و گفت یا ابوالفضل، رقیه مادر. رقیه جوری به سمت مادرش میدوید که انگار تشنه‌ای به سمت چشمه میدوه. همدیگر رو در آغوش گرفتن و بدون هیچ حرفی، بدون هیچ سلامی، فقط صدای گریه‌های دردناک هر دوشون حیاطو پر کرده بود. من و زهرا هم فقط نگاه می‌کردیم و اشک می‌ریختیم. بعد از اینکه حسابی رفع دلتنگی کردن، ما رو سمت خونه دعوت کردن. داخل شدیم. چیز زیادی نبود. 1 گیلیم و 2 تا پشتی. مادر رقیه همونجور که دستاشو به هم می‌مالید، رو کرد به ما و گفت تا شما عرقتون خشک بشه خانم جان، من یه سر برم پیش زن همسایه. انگاری اومده دم در کارم داره. معلوم بود میخواد بره چیزی قرض بگیره برای پذیرایی. اگه بگم جیگرم آتیش گرفت دروغ نگفتم. بیزار بودم از مردمی که حتی به این مادر بی کس و کارم رحم نکرده بودن. واسه همین سری بهش گفتم خانم جان، ما باید بریم. تو خونه مریض داریم. یه لحظه بشین، کارمونو بگیم و بریم. بعد به کارت برس. اما اصرار داشت حداقل بره یه چایی بیاره. خواهش کردم و گفتم ما عجله داریم. رنگش پرید. با نگرانی کنار رقیه نشست و گفت جانم خانم، چیزی شده؟ رقیه کار بدی کرده؟ اون لحظات اونقدری دلم آشوب بود که نمیدونستم چجوری لب باز کنم و بهش بگم که طلاق دخترش رو گرفتم. به زهرا نگاهی کردم. چشماش روی هم فشار داد و بهم اطمینان خاطر بخشید. به سختی دهن باز کردم و گفتم راستش خانم، دخترتون حال خوبی نداشت. با سرفه زهرا به سمتش برگشتم. مادر رقیه یه دفعه توی صورتش زد و گفت خدا مرگم بده. چت شده مادر؟ زهرا عصبی گفت ای بابا دختر جان، با این حرف زدن زن بیچاره رو جون به لب کردی. نه خانم جان، بچه‌ت صحیح و سالمه. خودت که بهتر میدونی. اول ازدواج چه مصیبتایی داریم ما زنا. دیگه رقیه هم که بچه است بدتر. به اون خاطر میگن اسرا خانم. مادر رقیه نفس راحتی کشید و گفت ای وای سکته کردم. الان خوبی مادر؟ رقیه با نیشه باز و خوشحالی نگاهی به مادرش کرد و گفت خوبم مادر جان. من دیگه زن اصغر نیستم. دیگه میخوام بیام اینجا. میخوام برگردم پیش شما. اسرا خانم کمکم کرد. مادر رقیه با بهت و دهن باز چش دوخته بود به رقیه. رنگ صورت هر سمون مثل گچ سفید شد. زهرا اونقدر ترسیده بود که صدایی شبیه به سکسکه از دهنش خارج شد و منم چش دوخته بودم به صورت رنگ و رو پریده مادر رقیه. ناباور زیر لب گفت یعنی چی که زن اصغر نیستی؟ یعنی مرده؟ نه مادر، نه مرده که. ما رفتیم پیش سید. من شوک شده بودم و جرأت حرف زدن نداشتم. زهرا سری وسط جمله رقیه پرید و گفت رقیه جان، چقدر پرحرفی میکنی؟ دست خواهر برادراتو بگیر، ببر بیرون بازی کنن. حتما دلشون برات تنگ شده. ما بزرگترها چند کلم حرف هم داریم بزنیم. همین که رقیه رفت بیرون گفتم راستش اصغر رو مجبور کردم رقیه رو طلاق بده. جمله من کامل نشده بود که مادرش زیر لب زمزمه کرد یا امام هشتم و از حال رفت. من خشکم زده بود. زهرا با ترس از جا پرید و گفت یا ابوالفضل، زن بیچاره از دست رفت. آخه این چه طرز خبر دادنه؟ بعدم به سمتش دوید و به منی که ماتم برده بود گفت پاشو دختر، پاشو یه لیوان آبی، آبقندی، آب طلایی چیزی بیار. با عجله بلند شدم و به سمت مطبخ که گوشه ی حیاط بود دویدم. اما هرچی میگشتم نه آب پیدا میکردم نه قند. اومدم رقیه رو صدا کنم اما ترسیدم اونا هم بفهمن و اوضاع بدتر شه. دوباره شروع کردم به گشتن و زیر لب میگفتم خدایا خودت رحم کن. خودت دیدی که من به خاطر دخترش کردم.
تو رو خدا هوامو داشته باش. به هر بدبختی بود ظرف آبو پیدا کردم و با دیدن قندون خالی بی خیال قند شدم. زهرا زیر بغلش رو گرفته بود و توی صورتش میکوبید و صداش میکرد. آب رو دستش دادم و روی 2 زانو روبروشون نشستم. چند قطره آب توی صورتش باشید و چند دقیقه بعد کم کم به هوش اومد. زهرا گفت: خانم جان، الهی دورت بگردم. چت شد؟ چرا پس افتادی؟ و لیوان آب رو به سمت دهنش گرفت و گفت: 2 قلوب آب بخور، حالت جا بیاد. نترس، چیزی نشده. بعد از خوردن کمی آب دست زهرا رو پس زد و گفت: چی دارین میگین خانم جان؟ چطور چیزی نشده؟ طلاق یعنی چی؟ بعدم روی پاش کوبید و با گریه گفت: بدبخت شدم خدا، بیچاره شدم. با حرص گفتم: یعنی حاضر بودی بچه از زیر دست اون جونور بمیره اما زنش بمونه؟ همین که اینو گفتم به طرز وحشتناکی زد زیر گریه و گفت: خانم جان، کی برا بچهش بد میخواد که من ذلیل مرده بد بخوام؟ مگه من خواستم بره؟ من مجبور شدم. خودش راضی بود، منو هم راضی کرد. خدا شاهده، به همین آب قسم که بچه هام داشتن از گرسنگی جلوی چشمم میمردن. شما چه میدونید وقتی بوی نون از خونه همسایت بیاد و بچت اینجا گریه کنه و بگه نون میخواد چه دردیه؟ کاش من به جای پدر اینا مرده بودم. به خدا من آدم بدی نیستم. زهرا کمرشو ماساژ میداد و هر ستامون اشک میریختیم. جلو رفتم، دستاشو گرفتم و گفتم: گریه نکنی، به خدا دخترتون رو نجات دادم. میخوان چی پشت سرش بگن؟ بگن هرزه است، بذار بگن. به خدا که حاضر بودم به هم بگن خراب، بگن هرزه، اما زیر دست فاطمه عذاب نکشم. یه شب اسقر کنارم نخوابه. اصلا هر کی هر حرفی زد بگو اسرا حسودی کرد، اون باعث طلاقش شد. خودم هم همینو میگم. اصلا همه جا جار میزنن. پول رو آروم از لای لباسم بیرون کشیدم و جلوش گذاشتم و گفتم: ببینید، به خدا فکر همه جاشو کردم. خودم تا آخر عمرم هواتونو دارم. من از دست همین مردم کم عذاب نکشیدم. روزی که بچه شیرخوارم مرد گفتن حقش بود، باید میمرد. نگران نباشید، من پشتتونم. کاش بچه منم زنده بود، با چنگ و دندونو به هر قیمتی ازش مواظبت میکردم. کمی آرومتر شده بود، به هم نگاه کرد و با بغض گفت: نمیتونم خانم جان، نمیتونم جواب این مردمو بدم. چجور بگم؟ چی بهشون بگم؟ گفتم: نترس، جواب مردم با من. به رقیه و خواهر برادراش که داشتم فارغ از هر غصه‌ای میخندیدن نگاهی انداختم و گفتم: نگاه کن، ببین حالشون چقدر خوبه. به خدا منم سنی نداشتم که زن اسقر شدم. الان شبیه 30 ساله هم. فعلا هم قرار نیست کسی بفهمه. سید گفته کمکمون میکنه. شما هم نمیخواد بذاری رقیه فعلا از خونه بیرون بره. هر کسی هم پرسید بگید اومده سر بزنه، تا بعد که سید یه فکری کنه و خودش به مردم این موضوع رو بگه. با بغض گفت: من از خدا بچم پیشم باشه. به خدا سختم اینجوری از شما پول بگیرم، اما هیچ کسی به من کار نمیده. کاش میمردم و این روزا رو نمیدیدم. گفتم: اصلا نگران نباش. من کلی زمین دارم که همه رو صادق خان بهم داده. الانم دست مشاور اونه. باهاش صحبت میکنم و یکی رو میفرستیم پیت که بیای و روی اون زمینا کار کنی. چشماش برقی از خوشحالی زد و گفت: خانم جان، پس من مجانی کار میکنم. اینجوری دینی هم گردنم نمیمونه. لبخندی زدم و گفتم: هیچ دینی نیست. این مهریه رقیه است. این پول حق اون دختره. خودش صلاح دونسته برای خواهر و برادرش خرج شه. با زهرا لبخند بیجونی به صورتش زدیم. با بغض گفت: خدا خیر دنیا رو بهت بده. امشب میتونم بعد از مدت‌ها برای بچه‌هام یه غذای درست و حسابی بپزم. خانم جان، از خدا که پنهون نیست، از شما چه پنهون؟ رقیه رو که برد کمی پول بهم داد و گفت هر ماه دوباره برام پول میاره. اما جگرگوشمو ازم جدا کرد و غیبش زد و رفت. دستشو گرفتم و گفتم: نمیخواد این چیزا رو بازگو کنی. ولش کن. هر چی بوده گذشته. بعدم بلند شدیم و قصد خداحافظی و رفتن کردیم. حالش خوب شده بود. میخندید. توی دلم خدا رو شکر کردم که تونستم یه خانواده رو نجات بدم. آینده و سرنوشت یه دختر رو نجات بدم. از در خونه که بیرون زدیم هنوز چند قدمی بیشتر بر نداشته بودیم که بازم چهره اون پسر رو دیدم. سری برگشتم به سمتش. تعجب کردم. هم توی روستای خودمون بود، هم اینجا. با همون نگاه عجیبش به هم زور زده بود و گوشه ای ایستاده بود. قلبم به تپش افتاد. دوباره دلشوره سراغم اومد. به زهرا که داشت نحوه خبر دادن منو مسخره میکرد رو کردم و گفتم: زهرا، تو این پسره رو میشناسی؟ گفت: کدوم پسر؟
گفتم همین که اون گوش هست. نگاهی بهش کرد و گفت نه، چطور مگه؟ گفتم چند روزه دور و بر خونمون میبینمش. هم توی روستای خودمون هم اینجا. اصلا حس خوبی ندارم بهش. اون روز که با عارف حرف میزدم از دم خونه 2-3 باری رد شد. صحرا بی تفاوت گفت خیالاتی شدی خانم. هیچی نیست. اما تا آخر شب توی دل من رخت میشستن و دلشور عمونمو بریده بود. شب از خستگی زیاد خوابم برد که میون خواب حس کردم کسی گردنمو گرفته و فشار میده. نفس کم آوردم. با وحشت چشمامو باز کردم و توی تاریکی مردی رو روی خودم دیدم. گلومو گرفته بود و راه نفسم رو بسته بود. جوری بهم شوک وارد شده بود که حتی نمیتونستم تقلا کنم. وحشت زده بهش نگاه کردم تا بفهمم کیه.